وعن أبي عمرو وقيل أبي عمرة سفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. از ابی عمرو سفیان بن عبدالله الثقفی رضی الله عنه روایت است که میگوید: عرض کردم ای پیامبر خدا، از اسلام سخنی به من بگو که دیگر از کسی جز تو درباره آن نپرسم. آن حضرت صلی الله علیه و سلم فرمود: بگو ایمان به خدا آوردم، سپس بر ایمان خود استوار و پایدار باش.